و باز از آشیانه پر گشودیم تا دیدار مسافری باز آمده از آنجا و دیدار آغاز شد درست همینجا. من مسعود نبی چنانی هستم از روستای چونه چنان زیبا کنار لشتنشان. 62 سال سنم. دارای 3 طفل هستم، 2 پسر 1 دختر. پسر من دومیش ازدواج داره، یه نوه ازش دارم. شغل من اول شغل پربرکت کشاورزی برنج کارم. هم به خودم فکر میکنم هم به مردم ایرانم که برنج میارم سر سفره هاشون. زحمت زیاد داره، اسمش بارنجه. درست کردم برنج. افتخار میکنم برنج کارم و ماهیگیر هستم، خطاط هستم، نقاش هستم. اینا رو که کار کردم دیدم بابا من از نظر قدرت بدنی ضعیفم. رفتم دنبال یکی از ورزش‌های سنگین، رفتم کنفو کارم، دونده هم و یک همسری که عاشقشم. خب جناب آقای مسعود نبی، چه اتفاقی افتاد؟ اتفاق نمیخوام یه باری برم سر اصل مطلب. بله. میخوام یک مقداری برگردم به تقریباً یه 40-50 سال قبل. 50 سال قبل؟ آره. عالی. من کلاس 3 ابتدایی بودم. 3 ابتدایی 50 سال قبل تقریباً. اتفاق از اینجا شروع میشه؟ آره این خیلی اتفاق جالبیه. بله. من کلاس تقریباً 3 فکر کنم بودم. من و خانومم خونمون نزدیک هم بود. صبح اون منتظر من بود که بیام دوتایی با هم بیام مدرسه. کلاس مثلا از 1، 2، 3 همینجوری تا کلاس 5 باید اونجا با هم میرفتیم. شما و خانومتون 3 ابتدایی هم کلاس بودین؟ هم کلاس بودیم. بعدن اون موقع که خب کوچولو بودیم همیشه زرنگی میکردیم. دختر پسر قاطی بود، تو زمان رژیم گذشته بود دیگه. با هم نشسته بودیم، همینجوری بزرگ شدیم. هر روز منتظر من میموند. یه روز زود میومدم، یه روز دیر. پشت در چوبی میموند تا من بیام. بنده خدا چندین بار به خاطر من اونجا نازم میزد. اون خیلی منضبط بود. سر ساعت بنده خدا میومد، من یکم دیر میکردم. حالا چندین بار به خاطر من تو مدرسه نازم زد و بالاخره همینجوری بزرگ شدیم. کلاس 3 شد 4. این کلاس 3 یه یادگاری به من داد. این تسبیح یادگار کلاس 3. خانوم ایشون به شما دادن؟ آره. روش این تسبیح 50 سالشه؟ آره. ما همینجوری بزرگ شدیم. خاطرات زیادی با هم داریم. چند سالگی ازدواج کردیم؟ سال 1964 برج 9 ازدواج کردیم. ثمره ازدواج 2 پسر 1 دختر. خدا حفظشون کنه. قربونت. پسر کوچیک من ازدواج کرده. یه نوه خوشگل دارم خدا به من داده که خیلی دوستش دارم. شاکرم، وحشتناک دوستش دارم. و اونجوری که من بعداً توضیح میدم، یه جورهایی من بهش مدیونم، به این بچه کوچولو. من نمیدونستم، دکترا گفت. حالا میخوام کم کم یکم بریم جلو. من در تاریخ 24/11/92
98 این ویروس لعنتی که اومد کووید 19 دچارش شدم. یه دو روزی خونه افتادم، دکترها دارو فلان، دیدم نه این مثل که اصلا دارو حریفش نیست. زنگ زدیم اینور اونور از بهداشت استان و فلان و آشنا فلان، گفت که احتمال زیاد کووید 19 است، سریع اینو بیارید بیمارستان. من بردم بیمارستان رازی رشت. به محض اینکه منو دکتر اورژانس معاینه کرد گفت کووید 19 است. تبم اونجا 38 درجه بود که یه باری زنگ زد و 2 نفر لباس پوشیده اومدن و از بچه‌هام خداحافظی کردم. منو بردن قرنطینه، تو بخش قرنطینه که چند نفری اونجا بستری بودن. دیگه اونجا پر کرونا بود. بستری شدم، یه روز نصفش یادمه به هوش بودم، ولی تبم داشت هی بالا میرفت، منم هی داشتم ضعیفتر میشدم. بعد فوت پدر و مادرم که اتفاق افتاد و از این فوت که نمیشه، از این دنیا رفتن، من کنجکاو شدم که یه جای دنبالشون بودم که شنیدم آقای نبی رفتن تو کما و هم آرزوی سلامتی براشون کردم و هم گفتم که دوست داشتم برگردم و این سوالو ازشون بپرسم که اونور چیزی دیدن یا نه. که خوشبختانه برگشتن آقای نبی و خوشحال شدم و دنبالشون بودم روزی باشون یه جایی ملاقات داشته باشم و بپرسم که واقعا از اون ور چه خبره. و یه روز سرد بارونی هم بود، توی سر بازاری بود، ازشون پرسیدم که از اون ور چه خبرهای نبی. ایشون تعجب کردن، گفت که تو اولین کسی توی این منطقه از یه سوال از من پرسیدی و با اصرار 2-3 تا موردشو به من گفتن. با خودم گفتم که بس این مورد بیشتری هم، حتی جملهشون هم بود که ما خیلی چیزا رو دیدم ولی نمیتونم بهت بگم. و طبق برنامه‌ای که شما افراد می آوردین که میترسیدن بگن، من کنجکاو شدم سر این قضیه و دوباره اومدم پیششون و مورد دیگه رو به من گفتم که بس گفتم با برنامه شما من تماس بگیرم، که پیام دادم، شماره‌مو گذاشتم. بعد از 4 ماه فکر کنم شما تماس گرفتید و صحبت کردیم و شما تشریف آوردین با این نبی صحبت کردید. دیگه داشتم از هوش میرفتم، چون تب من هی میرفت بالا، ضریب هوشی من هی میومد پایین. خودم فهمیدم که دیگه دارم میرم، ولی نمیدونستم که دارم میرم تو کما. من کما رو بلد فقط میشنیدم، ایکس و ایگرگ رفته تو کما، هیچ چیزی در مورد کما نمیدونستم. من همینجوری که رفتم تو کما یه باری دیدم توی تاریکیم. از تاریکی بلند شدم. توی تاریکی بلند شدیم؟ آره، خدایش ترسیدم. دیدم چقدر تاریکی مطلق، یعنی این تاریکی تو این دنیا وجود نداره از همچین تاریکی. انقدر تاریک نمیشه؟ نه، اونجا تاریکی خیلی زیادتر بود. یعنی همیشه میگن بالاتر از سیاهی رنگ نیست، بالاتر از سیاهی هست. من یه 40-50 ساله که نقاشی میکنم، به صورت حرفه‌ای کار کردم، کلاس رفتم، عاشق نقاشی بودم، دوست داشتم شما رو بکشم، شما رو بهترتر از شما بکشم. دریا کار میکردم، ماهی میفروختم، پولش میگرفتم، میرفتم قلموی خوب میخریدم، رنگ خوب میخریدم. بابام مخالف نقاشی بود، گفت تو نباید نقاشی کنی. من شنیدم کسی که نقاشی بکنه چشاش کور میشه، به خاطر من ضعیف میشه.
من چیکار میکردم؟ من یک کلک رشتی میزدم. من تمام این وسایل‌های نقاشی، بومو قلمو بردم توی اون خار خاشاکا جا داده بودم، اونجا نقاشی میکردم. بعدن زور که میفهمیدم دیگه خورشید مستقیم شده، با برگردم خونه، برای اینکه بابام نفهمه که من داشتم نقاشی میکردم، از همون جا کنار ساحل که امروز رفتیم اونجا بدو می اومدم که عرق بکنم. وقتی که عرق میکردم می اومدم رو تپه شنی یه ملق میزدم، بدنم شنی میشد. میرفتم بابایم میگفت که کجا بودی؟ گفتم رفتم اونجا دریا شنا کردم. گفت چرا ریگای بدن دیگه پاک نکردی؟ گفتم دیگه عجله کردم که زود بیام نهار خونه برسم. خودم ریگی میکردم که بگم من دریا داشتم شنا میکردم، ولی در صورتی که داشتم اونجا نقاشی میکردم. من چندین روز رفتم فقط 1 ساعت باید نقاشی میکردم. یه خورشید غروب داشت میکرد، از یک روزنه یه نوری میداد به این علف ها و اینا، یه نقاشی خیلی قشنگ اونجا در آورده بودم که 1 ماه طول کشید. من این همه راه رو برگشتم که به شما بگم من سالهای سال با رنگها کار کردم، اینقدر رنگ ریختم روی من با رنگ سیاه. بله بالاتر از سیاهی رنگ نیست، ولی اونجایی که من دارم الان توضیح میدم اونجا سیاهی هست. یعنی از سیاه سیاه‌تر؟ از سیاه سیاه‌تر اونجاست. من تو اون سیاهی بودم که برخوردم به 2 نفر. یه نفر سمت راست من بود، یکی چپ. حالا سوال، بفرما. توی اون سیاهی سیاه‌تر از سیاه، تو اون تاریکی 2 نفر دیده میشن؟ من این بغلم احساس کردم چسبیدن به من. من اینا رو دیدم، شروع کردم به دویدن، یعنی واقعیتش ترسیدم. دیدم تو دستشون به من گفت وایسا. تو دستشون یکی تو این دستش اینجوری یک کله اسب وارونه، کله اسب، من این کله اسب وارونه تو دستش بود. گویا این تو دمای مثلا 200-300 درجه پخته شده بود. تا این پوستش اینجوری میکردی یک بوی بسیار بسیار بدی میداد. داشتن اینو میخوردن. به من گفتن که از این گوشت بخور، بیا بخور، ندو، وایسا. من به حرفشون گوش نمی. گاهی این میگفت یک کله از تو دست این بود، یک کله از تو دست اون، قطع شده ها ولی پخته شده. نمیدونم اینا چه، اینقدر سوال دارم، سوالهایی که خیلی برام مهمه و باید اگر یه روزی بفهمم که اینا چیه خیلی خوشحال میشم. شما از اسب میترسین؟ من از اسب میترسم، از اسب و از موش میترسم. اسب و موش نه خاطره دارید که باعث این دوتا هم تو گیلان زیاد. بله. هر دوتا تو گیلان زیاده. من اگر یه روزی یه موشی بیفته تو شلوارم اینجا بیفته، شاید گفتم که من تو تمام مسابقات 2 اولی رو من احساس میکردم باید به دست بیارم، میآوردم، به زورم شده میدویدم به دست میآوردم. اگر من یه موش بیفته 20 کیلومتر میدوم، باور کن. خنده داره. از اسبم میترسید؟ چون که از اسبم میترسم. خاطره بد دارم، 1-2 بار نزدیک بود گازم بگیره، دیگه جلوی اسب نمیرفتم، اصلا دستم به اسب نمیزدم. اینا هی این جای اسب برمیگردوندن، شروع میکردن از این گوشتا میخوردن، بوی بد همین میخوردم، اینقدر به من فشار میدن. حالا دارم با من میدوان، با من همینجور دارم میدوان میان، هی میگفتم وایسا، ندو. میگم تاریکی مطلق ولی واشن میدیدم. الان نمیدونم اینکه تاریکه ولی دیده میشه، یعنی یه چیزی هست که من باید ببینم، مثل اینکه اینا اصلا برای من ساخته شده بود، من ببینم. این دیدم این دندوناش اینجوری میکرد، این لثه هاش بیرون می آورد. هر 2 نفر رسیدن، اصلا اینقدر با هم هماهنگ بودن، این لثه هاش دارن میخورن. هی به من تعارف میکرد ندو، میگم ندو، من هی میدویدم. کسانی که بالا برزخم میشن، شیاطین اونها رو اونجا محاصره میکنن. حتی برای مؤمن 5 تا صورت میان
از مؤمن دفاع میکنن، یکی سمت راست، سمت چپ، بالا سر پایین و یکم اشراف به همه اینا دارین. صورت نورانی تر و بزرگتر نمی‌پرسه شما کی هستید که تو عالم برزخ همراه این. سمت راست میگه من نمازشم، سمت چپ میگه من زکاتشم، یکی میگه من روزشم، میگه من حجشم. میگه از صاحب خودتون دفاع کنید، محافظت کنید که شیاطین متعرضش نشن. هر جا شما نتونستید من هستم، هر جا شما کم آوردید ممکن نماز ضعف داشته باشه. میگن شما کی هستی که از همه ما زیباتر، نورانی‌تر، قوی‌تر؟ میگه من ولایت این شخصم. این میرسونه که باید محافظت بشه، پس باید شیاطین اونجا حضور داشته باشن که حالا اینا نمیذارن که بخواد اونها اینو اذیتش بکنه. از این روایات برمیاد که امکان عرض کنم که متعرض شدن شیاطین هست، چنان که در جهنم هم اینجوریست. من هی که دویدم رسیدم یه جایی که من عاشق اونجا. کجا؟ شما اینجوری فکر کن، من یه چادر سیاه از با آسمون همینجوری بیار پایین، من پشت چادر سیاهم، طوری که این چادر سیاه رو اونور همه میبینن، منو میبینن، نه چادر زخیم، یه پارچه سیاه ولی نازک که همه میبینن، منم میبینم اونورا. من اونجا یک نوری را دیدم، نور دیدم. من هرچی دور برگشتم خورشیدی پیدا کنم، خورشید ندیدم. من اینقدر تلاش کردم، حتی بعضی مرتبه اینا گفت وایسم، من به این دلیل وایسادم که پام اینجوری کنم ببینم این پام میره تو اون روشنایی. دیدم این پا این سیاهی میبره، دستم اینجوری کردم دیدم این دستم با سیاهی میره. اصلا انگار که من نباید تو اون نور برم. یعنی اینکه شما توی تاریکی هستین؟ من تو تاریکی مطلق با این دو نفری که دارن کله اسب میخورن. جلوی این تاریکی یک جایی افراز شده، جدا شده. انا همینی میخوام بگم، این سمت تاریکیه، اون سمت روشنایی. به محض اینکه من وارد این روشنایی شدم این دو نفر دیگه پشتم نبودن. وقتی رفتین توی روشنایی؟ تو روشنایی نرفتم هیچ وقت. من حتی یک بارم پام به روشنایی نخورد. تلاش به اون کرد. نور تلاش کردین و نشد. تاریکی، روشنایی، بدونی که مانعی اینجا باشه. من یکم که جلو رفتم دیدم یه آقایی اونجا نشسته. این دو نفر به محض اینکه نور دیدن محو شدن دیگه، اینا نبودن پیشم کله اسب میخوندم. من اینا از اولین روزم که رفتم، من به محض اینکه از اون مسیر میرفتم اینا دوتا من اذیت. از نور فرار کردن. از نور فرار کردن، گویا نه هیچ ارتباطی با این نور نداشتن. یعنی نباید نور ببینن. حالا نمیدونم چرا اصلا اینا ندیدن، این نور رو ندیدن. یعنی جایی که دیگه داشتن منو اذیت میکردن، شکنجه میدادن و جیغ و فریاد میکشیدم که مثلا منو رها کنی، دستم دیگه به جایی نمیرسید، کسی نبود که اونجا به دادم برسه. یه دفعه میگفتم من این همه قرآن خوندم، یه خورده رحمم کنید، کمتر منو. تا میگفتم من این همه قرآن خوندم، یه تقریبا نیمت فاصله میگرفتن. یک من میخوام در رابطه با قیافه اینا بگم. بله. اصلا شبیه چی بگم، شبیه انسان نبودن، حرف میزدن، یه قیافه وحشتناکی داشتن، قیافهشون بدم میومد. اصلا نمیخواستم اینا رو ببینم دیگه، آزار دهنده بودن اینا دو نفر. چه جور قیافه‌ای؟ یه چیزی بگم، البته دوست ندارم اینو بگم. یه نفری که تصادف میکنه صورتش به هم میخوره، میبرن 20 عمل روش انجام میدن، چجوری میشه قیافش؟ اون بنده خدا الان نمیخوام، بعضی این دیگه پیش میاد، این 100 برابر بالاتر از این. انگار تصادف کرده بودن 20 عمل رو صورتشون انجام داده بودن. نگاه میکردم میدیدم، تو این تاریکی میدیدم، چشمم میدید. دقیقا همون خود آدم بودن، اما با جثه‌های متفاوت، شکل‌های خیلی و سرهای خیلی وحشتناک.
که حالا یه موردش که مثلا من یک عضوشون بگم که خیلی قشنگ یادمه، این گردنشون مثل این فنر است که دور هم میپیچه، گردنشون فنری بود خیلی بزرگ و نگاش که میکردیم من فقط نگاه گردن اینا که میکردم داد میزنم. من عاشق کشته مرده این نورم. توصیفش کن چطور هست؟ من وقتی یکم جلوتر رفتم دیدم یه نفر اون گوشه بغل یه درخت گیلاسی اونجا نشسته. نور رو توصیف میکنی؟ این نور به قدری زیبایه که چشم آسیب نمیرسونه. من اینقدر که با این نقاشی، شما که میدونید اصلا نقاشی یعنی نور، اگر تمام رنگهای دنیا رو جمع کنی بیاری به من بدی بگی اون نور رو بکش، خدا رو گواه میگیرم نمیتونم بکشم. چند بار که شما گفتید رفتم سراغ این کار. حتی من چون من چیز اصلی مثل شروع نقاشیم با رنگ روغن بود. من بعدها با گواش کار کردم. عرضم به خدمت شما که با اکریلیک کار کردم، با پاستل کار کردم. هیچ چیزی نمیتونم من این کارو بکنم. من حتی سراغ چیز رفتم، سراغ پلاستوگلاس رفتم. اینا که قدیما تابلو ناون میذاشتن توش لام مهتابی میذاشتن، یه سفید میذاشتن روش، که گفتم بشین با اون یه همچی کاری کرد، نه اینکه به من یعنی ترکیبی از نور و رنگ باشه. آره، چون اون با اون سفیدی که من میگم هم نور بسیار زیادی ها، ولی نور نیست. ولی نور نیست. نه، چون چشم رو نمیبندید، بیشتر واز میکنید که ببینید. از یک جا با نور بگیری پرت کنی روی یه گل، پرت کنی روی یه انسان، سایه اینور بیفته، نور اینجا، بعدا روش کار کنی. کلن روزی که نقاشی رو شروع کردی یعنی نور. نقاشی رو شروع کردی یعنی نور. من اینقدر که با این باور کنید اگه پیکاسو رو هم بیاری، اون دوینچی زنده بشه بیاد یه تابلو بکشه بگه من بالاترین رنگ توی جهان انتخاب کردم این نور رو، شاید 1% اون نور نباشه. یعنی مطمئنید که با رنگ و نقاشی؟ نه نمیشه کشید. من همینجوری که نگاه میکردم تو این تاریکی بودم، رفتم پیش اون آقاه که زیر درخت، اولی یه درخت گیلاس بود، بعدن محوطه شبیه محوطه ما بود ولی تغییر تحول داده بود. من رفتم پیش این آقاه، دیدم زیر این درخت نشسته، تا من دید شناخت، با من گرم گرفت. یه آقایی بود، محلی خودم بود، چند سال پیش فوت کرده بود، نمیخوام اسم ببرم. من گفتم شما اینجا نشستی که شما مرده بودی که شما مرده بودی. من اونجا با اون مردم تو رو تشییع جنازه کردیم، بردیم دفن کردیم، شما اینجا نشستی که. گفتم میگم که خیلی منو تحویل گرفت. گفت آره دیگه جام اینجاست. گفتم تو خونت کجاست؟ کجا میخوابی؟ گفت ما همینجا میخوابیم. گفتم بابا منظورم اینه که شبا کجا میخوابی؟ گفت اصلا اینجا شب نمیشه، من زیر همین درخت گیلاس میخوابم. گفتم یعنی همیشه اینجوری نورانیه اینجا؟ گفتم چقدر جالبه، این خورشید این نوری میده. گفت اصلا خورشید اینجا نیست، این یه نوره. ما تا همین نور استراحت میکنیم، میخوابیم، بلند میشیم، زندگی میکنیم. من عاشق این نور شدم. شما تمام این رنگای پیکاسو رو که باش نقاشی میکرد، دوینچی رو بده به من که اون موقع بهترین رنگار گیاهی و نمیدونم چیه، ذره‌ای نمیتونم اینو بکشم، طراحی کنم، نقاشی کنم، نمیتونم. یعنی 1/1000 اینو نمیتونم بکشم. یعنی شما بدونید که چقدر زیباست اون نور. اگر الان یه پیامی بیاد به من، حاضری الان تمام این مادیات، با وجودی که اینجا یه دلبستگی دارم که نمیتونم راهش، من یه نبه دارم نمیتونم راهش، فقط این منو نگه میداره. این
این نوه هم منو نجات داد. من نمیدونستم که جناب آقای موضوع بریم این نوه معصوم خوشگل رو که ما خواستیم بدوزیم میاریم واسه خودمون ندادیم. وای من بیچاره میکرده های موضوع. بریم ببینیم و در زیبا کنار این نوه زیبا بودیم. ببینیم و نفسی تازه و برگرد. به من گفته بود که از اونجا داشتم اونجا نشسته بودم، بعدش تو اومدی بهم گفتی که بیا با هم بازی کنیم. بعدش من بهش گفتم که بیا بازی کنیم. آقا جو میگفت نه. بعدش من کشوندم آوردمش. بهم گفت که نه دیگه. من بهش گفتم آقا جون بیا دیگه، چرا نمیای؟ بیا با هم بازی کنیم. بعد همون موقع که بازی کردیم بیابایی از خواب بیدار شد. گفت که من به خاطر تو فقط نجات پیدا کردم، به خاطر همین هرچی بگم واسه میخره. من اون دکتری که من نجات داد گفت من شیفتم تمام شده، چون ضریب هوشی تو رو نگاه کردم سر 17 روز، میخواستم ببینم که علت این که تو اینقدر وول میخوردی چیه. من متعجبم چرا اکسیژن خون تو پایین نمی اومد. از ضریب هوشی تو اومد 7، اکسیژن تو پایین نمی اومد. میدونم این ووله تو رو نجات داد. هی وول میخوردی. گفتم من نمیدونم ای دکتر. گفت چه چیزی اونجا دیدی اونو میتونی به من بگی؟ گفتم بابا این نوه من از در بیرون اومد. گفت آقا جون میتونی منو بگیری؟ تو میگی من بزرگترین دونده منطقه‌ام، اگر میتونی منو بگیر. من 17 شبانه روز هر وقت نوه میدیدم دنبالش میدویدم. تو کما تو تاریکی بودم نمیتونستم اونو بگیرم، همش 1 سانت ازش عقب‌تر بودم. اون تو روشنایی داشت میدوید. دکتر گفت دیگه صحبت نکن. من جوابم گرفتم. گفتم چرا دکتر؟ گفت این باعث میشد که اکسیژن خون تو همیشه بالا بمونه. اون 90 تو رو نجات داد. اگر اکسیژن خون تو از 100 میومد 90 80 70 60 50 30 تمام میشد. چون ضریب هوشی تو من پایین بود. اون نوه هر وقت نوه من میبینه میگه آقا جون من یه نون محلی برام میخری؟ میگم دختر امروز شلوغه. آقا جون من تو رو نجات دادم. میگم خب بیا بریم، بذار از مامانت ببرزم تو رو ببرم. میبرم اونجا نون محلی نزدیک آستانه، اونجا نون محلی میخرم میارم. خیلی هم خوشحال میشه. یه درختی اونجا بود گیلاس. گفتم که چقدر خوشگله. گفتم چرا من پام اینجوری میکنم نمیتونم بیام تو روشنایی. اونا تو روشنایی بودن؟ اون تو روشنایی بود. الان فعلا یه نفر دیدم دیگه. شما همچنان تا پایان این تجربه تو تاریکی بودم. تا پایان این تجربه تو تاریکی؟ آره من همینجوری تو تاریکی. من گفتم چرا من نمیتونم بیام؟ گفت موقع تو نیست، تو برگشتی. گفتم منظور؟ گفت تو با بری تو تاریکی. هی که من هر کس بذار الان بگم. گفتم میشه یه دونه از اون گیلاس بدی من بخورم؟ عجب گیلاسیه، نه آفت داره اینجا. گفتم اینا رو که گفت شهردار اینجا کاشته. شهردار دارین؟ گفت آره. با خنده و شوخی میگفت؟ نه همینجوری با لبخند خوش. با لبخند. آره اون آقایی رو که من همینجوری میشناختم با همون چهره‌ای که مرده بود. گفتم تو چند سال پیش مردی؟ تو همینجوری که ما تو رو بریم دفن کردیم همون قیافه رو داری. گفت آره اینجایش که دیگه پیر نمیشه. گفتم اینجا کجاست؟ گفت اینجا نوره. گفتم این درخت‌ها چجوری؟ گفت این نور. گفتم تو چجوری نفس می؟ گفت این نور. گفتم کجا میخوابی؟ گفتم همینجا تو این نور. گفتم این نوره تو رو اذیت؟ گفت نه.
بعدا من از دهن خیلی ها شنیدم همین حرفو که همه دیدم. چیز نور بود اونجا. همه چی نور، نفس میکشی با نور. میگم آقا اکسیژن، میگه نور. گفتم چی میخورید؟ چی میخوری؟ گفت از این درخت. گفتم بابا یکی به من بده. این گفت نمیتونی. گفتم بابا من همشهریتم، هم روستایی هست، یه دونه بده. یه دونه از این گیلاسای اونجا با گیلاسای ما فرق میکنه. من سوال کردم چرا این گیلاسا آفتی نیست؟ گفت اینجا هیچ آفت نمیزنه. گفتم اینجا مریض بشی چه؟ گفت اینجا کسی مریض نمیشه. تا زمانی که این نور هست کسی مریض نمیشه. مریضم نمیشی؟ گفت نه. گفتم نمیشه منم بکشی اون تو. گفت نه تو برگشتنی هستی، باید بری تو تاریکی. چون تو تاریکی هستی باید بری تو تاریکی. که بعدن که من رفتم جلو فهمیدم این چی به من میگفت. یه جایی که درختاش هم آفت نداره. گفت اصلا آفت همه نداره. چیز نوره. اصلا گفتم اینجا سنپاشی. گفت اصلا اینجا سنپاشی نمیکنن. این نور اینا رو زنده نگه میداره. شاده برگهای این درخت جناب آقای دکتر موزون به قدر زیبا بود، چون من همیشه با گلگیا در ارتباطم. سعی کردین بکشید یکی از اون برگا رو؟ میشه؟ نه، با هیچ رنگی نمیشه اون برگو کشید. اون رنگ اون برگ هم رنگ اون برگ، اون نوری که میزد تو این برگ یه زیبایی خاصی میدن. اون نوره نیست که اون نوره آقا اونجا به هر کس میگه نور. گفتم آقا اولین چیزی که بعد از اون سواله من متوجه شدم و خیلی توجهم جلب کرد، اون تغییر رنگی بود که توی محیط ایجاد شد. رنگ ها. و در واقع منشأ این تغییر رنگ نور بود. گفتم بابا این نور من آخه نمیفهمم این نور چیه. حالا هی با این دارم صحبت می‌کنم. این یک گیلاس کند گذشت آورد جلوی من، اصلا تو دستم نیومد این گیلاسه. گفت من بهت گفتم که این گیلاس رو ما با بخوریم. تو هر وقت اومدی تو این نور نوبت تو هم میشه، خودت هم میخوری. بعد دستم هم که دراز کردم سیب، یه دونه سیب بکنم بردارم، چون اولین درختی که اونجا بود یه درخت سیب بود و من دستم به هم گفتن نه. یکی انگار دست منو گرفت کشید عقب، به هم گفتن نه، فقط نگاه کن، تو نباید از این میوه ها برداری. من از اون میوه نخوردم. اینجا که درخت گیلاس بود، بغلش درخت سیب بود، اونورش یه درخت گلابی دیدم، اونورش هم درخت هلو دیدم. همین گلابیای معمولی؟ همین؟ نه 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 هلوی نه معمولی؟ نه نه همه چیز اونجا زیبا بود. من از این چیپس پفکا اصلا اونجا ندیدم ها. من اینجا خیلی قصه میخورم. وقتی کنار ساحل میرم من روی این شنا میخوابم. اونایی که میان روی این شنا رو خراب میکنن ای موزون، من میدونی چقدر میرم اونجا میخوابم. خب شما اگه یه توف بکنید من توش میخوابم، روش میخوابم. هر وقت دریا میرم مردم هم میان اونجا دراز میکشن، سفره پهن میکنن، غذا میخورن، خیلی کارهای زشت اونجا میشه. من از تمام مردم میخوام که این محیط زیست ما رو همینجوری خوشگل نگه دارن. خوشگل آفر بذارن برای اون بچه‌هایی که الان به دنیا نیومدن. نور نشسته بود، از خصوصیات این نور گفتم. یه باری دیدم گریهش گرفت. گفت آقا مسعود یه خواهشی ازت بکنم. گفتم بگو. گفت من 3 تا بچه دارم، میخوام یه قولی به من بده. گفتم چه قولی بدم؟ اگر از دست من قول نمیدم. گفت تو رو خدا به من قول بده. گفتم تا سعی دارم این کار میکنم، حالا بگو. گفت 2 تا پسرم با خاراشون سر ارث میراث حالا دلخوری دارن، 15 سال حرف نمیزنن، تو باید بینشون آشتی بدی. اگر ندی من یکی رو میبرم با خودم میارم اینجا. حالا اسمشم گفت ولی من اینجا نمیگم. به من گفت یه رازی رو بهت میگم، تو اگه اینه بری به پسر و دخترام اینا بگی اونا آشتی میکنن.
گفتم از دست من برمیاد؟ گفت آره. من وقتی که برگشتم به اون طرفی که من باید بهش بگم بهش نزدیک شدم. نمیشناختینش؟ ارتباط نداشتین؟ ارتباط داشتم، فامیل؟ محلی ماست، میشناسم. اگه شما حاضر باشی اسمشم بگم. از خودشم سوال کردم، گفت ایرادی نداره. گفت بگو. بله بفرمایید. اون الان شورای محل ماست، آقای بوستانی اسمشه. من گفتم آقا من این میخواست خودش کاندید کنه، من هی بهش ندادم. من 2 سال همه اینا تو قلبم بود، جرأت گفتن نداشتم. حالا میخواستم دلش به دست بیارم، هی برم ایشون بونگا دارن، برم هی نزدیک بشم. من هی بهش نزدیک شدم طوری که هر روز به من زنگ میزد چرا نیومدی؟ شما به من گفتید میتونی بگی. بله. گفتم خب چی دلیلی داره که من اینو نگم؟ بله. به منم اونجا نگفته بود که تو اینو نگو. بله. اگر میخواست بگه نگو همون میگفت نگو دیگه. بله. من یه جورایی دیدم 2 تا داداشاش اومدن اونجا، 15 سال با دامادشون حرف نمیزنن. یه دختر اون داره مثل که الان 12-13-15 ساله است. این آقای ایکس که الان شورای ماست میگفت که من تا حالا خواهرزاده من ندیدم. بله. خیلی دوست داشتن که ببینن. گفتم آقا من حامل پیامی هستم. اینا 2 تا داداشاش اونجا، گفتم این درا رو ببند، من دیگه دارم منفجر میشم. میخوام به شما بگم من میتونم از باباتون یه پیامی بگم؟ گفت بابای من؟ گفتم آره. گفت بگو. گفتم آخه شما باور نمی کنید. گفت با خدا بگو. هر 2 نفر گفتم. داخل مغازه بودم، اومد پیشم نشست که گفت آقا من باید یه چیزی باید بیاد بگم، تو ذهنم هستش. گفتم بفرمایید. گفت که آقا من یه پیغامی دارم، یه چیزایی از خانوادت میدونم. من میدونم که شما خانواده با خواهر شما قهر هستین. بابات سفارش داده به من، گفته که آقا اینا رو آشتی بده. و گفتم خواب بابای منو دیدی که این پیغام برات داد؟ گفت که واقعیت امر اینطوری نیست. من که مریض بودم، مریضی کرونا رو گرفته بودم، 17 روز تو کما بودم و توی این کما یه سری اتفاقهای افتاد. نمیتونستم تا امروز به روز بدم که آقا این مشکلات هستش یا این اتفاقات اونجا دیدم یا چیزهای اونجا دیدم یا شنیدم که امروز بتونم اینجا وانمود بکنم. پیامی به ما رسیده از طرف آقای نبی، از طرف پدرم، خواسته پدرم، با افتخار این کار دوست دارم انجام بدم. گفتم اینجور من رفتم کما فلان. من تمام اون چیزهایی رو که اینجا باباش به من گفته بود با اون رمزش که چی شد دیگه نمیخوام بگم، معذورات دارم. من بهش گفتم، تا گفتم اشک هر 2 تا در اومد. گفت ساعت چنده؟ گفتم 10 شب. داخل مغازه نشسته بودیم، من پیش از هیچ آمادگی که داشته باشم انگار که یه چیزی منو بلند کرد. گفتم پاشو. گفت همین الان ما رو ببر خونه دامادم آشتی بده. گفتم بابا نمیشه. گفت تو رو خدا ما رو ببر آشتی. گفتم بابا نمیکنه. گفت اینا رو به خواهرم بگی آشتی میکنه. تو این چیزی رو گفتی که خواهرم از بابام بشنوه. گفتم بابا هر روز همیشه اونجا نشسته داره گریه میکنه. گفت من یکی از شما رو میبرم، بذارین اتفاق نیفته. من به خاطر همین دارم میگم. من وظیفه ما انجام دادم. گفت حالا که تا اینجا اومدی این کارو بکن. 10 شب من بردم خونه دامادش، پیاده کرد خودش زد اومد. من دره که زدم، دامادش و خواهرش وقتی من دیدن تعجب کردن. 10 شب این آقا اینجا چی میکنه؟ بابا کامل من میشناسه. من این بچه ها اونجا پیش من بزرگ شدن.
ایشون هم مغازه داره. گفتم آقا این در رو باز میکنی، من کار دارم. رفتم اونجا تمام ماجرا رو تعریف کردم. داماده گفت که جز شما با این صحبت اگر هر کسی دیگه میومد عمرن اگر ما آشتی میکردیم. گفتم جدی میگی؟ گفت والله باید این تا روز قیامت همینجوری میمون. ولی من از خانومم خواهش میکنم تصمیمی بگیره، تصمیم عاقلانه بره آشتی کنه. که شما اون روز تشریف آوردید بقیه ماجرا که فکر کنم اونجا ما در روستای چونچنان وقتی رسیدیم با زمین چینی هایی که آقای نبی انجام داده بودن مراجعه کردیم و تلاش برای اینکه بعد از 15 سال این خانواده همدیگه رو ببینن منت بر سر بنده همکاران و ایشون گذاشتن. خیلی. این خانواده پذیرفتن و ما شاهد اون لحظه بودیم که لحظه خواهر و برادرها بعد از 15 سال همدیگه رو دیدن و دایی بعد از 15 سال خواهرزادش رو دید و علاقه در آغوش کشید و لحظات بسیار سخت احساسی اما شیرینی بود. بله. با هم در این لحظات شریک بشیم، پری باز کنیم در روستای زیبای چونچنان و برگردیم. یا الله. سلام علیک. اعتماد کنید برای شما لازمه، برای شما ضروری و واجب و فوریه و به شما قول میدم برای خودم مسجله. زمانی روزی که همه ما نباشیم این پیله ها رو ترک، ما همه از این پیله و کیسه های گوشتی میریم بیرون. اون روز اونجا شما به من میگی فلانی خدا خیلی بده، الان فهمیدم که واقعا لازم بود، خوب شد انجامش دادی، خدا خیلی داده که اومد. ما نفس زنان با التهاب، با نگرانی، با هیجان خودمون رو دوان رسوندیم خدمتشون. سلام جناب بوستانی، احوال شما خوب هستین؟ سلامتین؟ الان همشیره شما خانم بوستانی اجازه دادن به بنده که خدمت شما تماس بگیرم، دعوت کنم. ما الان منزل آقای جعفرپور هستیم، منتظر جناب عالی تشریف بیارید برای روبوسی و آشتی کنن و دل همه ما رو شاد کنید. من اگه اتفاق بیفته فکر کنم خودم گریه کنم.
تا به امروز شاید من هم کار ما مقصر بود. نه آقا چه راه حل پیشه همون سر پیشه. از اون دستخواهی کنم. مخلصم. همچی؟ بله. من مقصر بودم. تا به صدا در امروز. نیار. من مقصر بودم. باشه؟ خودتون دونی به خدا خودتون. آره من مقصر بودم. من قبول میکنم. همه چیز داد به گردن من. اگه میتونی منو ببخش، من حلالم بود. حلالم میکنی؟ جاش. صلوات بفرستم. همونی که بهت قول دادم تو به من گفتی تو میتونی، به جان بچه‌م گفت تو میتونی. تنها کسی که اونجا تو این تاریکی من بغل کرد، بوس کرد، مادر خانم من بود. تو نور بود. مادر خانم شما به رحمت خدا رفتن؟ بله. یک زن بسیار سواد، یک کلاس هم نداشت. 9 تا بچه، همه از لیسانس بالا. این مادر پدره. اونجا من دید، بغل کرد منو، اشک، گریه، فلان. تو رو دیدم، دلم برات تنگ شد، فلان، اینور اونور. تو رو اونجا دیدم، ولی اینجا الان که تو رو تو تاریکی دارم میبینم، گفتم ما 5 تا باجناقیم، مثل زنجیریم، با هم وابستیم. اینجایی که ایشون توی نور بود، الان دارم میرم، مادر خانم توی نور بود، شما در تاریکی. ایشون شما رو بوسید. من بوسید. زمانی که من احساس نکردم. زمانی که ایشون شما رو بوسید، میخوام بدونم اون مرز روشنایی چی میشه؟ همونطور که شما اون من تاریکی تو با تاریکی شما بوسید. حرکت من هیچ میکرد. نوری اینجا ندیدم، ولی گویا خودش من بوسید، چون من ایشون بغل وارد کرد. تاریکی شد یا نه؟ میخوام بگم که ایشون هم از روشنایی خارج نمیشه. اون نه تو نور بود همینجوری. فقط احساس کردم که مثلا این نور یه لحظه تا اینجا اومد، ولی این پرده هست. من یک بارم نبرد اونجا. این پرده هست. یعنی من بغل کرد. یک مرزی که اهالی نور ازش خارج نمیشن و شما که اهل، اونم تو تاریکی نیومد، اصلا دستش توی تاریکی نیومد. احساس کردیم که همدیگه رو بغل کردیم. احساس کردیم. بله. اون احساسم لمسی هم نبوده که من مثلا بفهمم که مادر، ولی فهمیدم که اومد منو بغل کرد، بوس کرد، همینجوری. بعدن خیلی اونجا نشستیم، علفهای زیبا، این نور وقتی که میخورد بیرون، آخه نه خورشیدی بود اونجا، همه چیز درخشان و زیبا، لطیف، خوشگل. یه دونه دستمال کاغذی، مثلا تیکه دستمال کاغذی اونجا نیافتاده بود، یعنی کاملا تمیز، همونی که باید باشه. همونی که باشه. من از مادر خانومم گفتم که بابا تو نمیتونی منو کمک کنی بیاری پیش خودت؟ من دوست دارم بیام از این گلابی ها بخورم، از این گیلاس ها بخورم، از این هلو و سیبا بخورم، میخوام بیام پیش تو. گفت که به من گفت که من بهش میگفتم مادر جون، چون بچه ها همه صدا میکردن از کجای مادر جون، دیگه ما 5 تا باجناقه همه صدا میکنیم مادر جون. گفتم مادر جون تو خدا من ازت خواهش میکنم من بیار تو این نور، من از این تاریکی بدم میاد، 2 نفر اینجا من اذیت میکنن. گفت کیه؟ گفتم اینجا نیستن، من وقتی که این نور میدیدم میرن، یه آدمی رو میبینن توی نور فرار میکنن میرن. چی میشه؟ گفت کار ما نیست که بیای توی این نور، کار ما نیست، به موقعش تو باید بیای، بعدم میای. من خیلی باهاش صحبت کردم، دیدم یکی یکی دارن میان. اونهایی که من اسم اصلا نمیبرم، چون فردا امکان داره از من یه نفر، خب دیگه روستا کوچیکه، من تمام خونه به خونه آدم ها رو میشناسم. من یه روستا اینوری رو همه رو میشناسم، اینوری رو آدم های قدیمی رو میشناسم، به مزید میبینم میگم این کجایی اون کجایی. فردا میپرسن میگن بابای من اینور بود یا اونور بود.
همینجوری که داشتم با مادر خانومم صحبت میکردیم در مورد این چقدر جالبه، چقدر زیباست، این نور از کجا میاد. گفت منم وقتی که اومدم این نور اینجا بود. گویا زمان این رسیده که من برگردم برم خونه خودم اونجا زیبا کنار خونه، برگردم برم اونجا. من از مادر خانومم خداحافظی کردم. به محض اینکه خداحافظی کردم دیدم بغل در خونه‌ام در رو باز کردم. این در ما طوریه که اولین در رو که باز میکنیم دومین در یه صدایی میده. این خانوم من که از کلاس سوم با هم آشنا شده بودیم، با هم ازدواج کرده بودیم و دیگه اگه من یه روز نمیرفتم و غذا نمیخورد و میمون تا من بیام و اگه من میگفتم آخ اون میمون. خیلی با هم وابسته بودیم. میخوام خودمون کنترل کنم. جناب آقای موضوع نمیشه. به محض اینکه در صدا میخورد به من میگفت آقا سلام اومدی؟ بعدا من در رو باز کردم، یعنی خوشحال بودم که اومدم خونه دیگه. در رو باز کردم اون صدای نیومد. سلام نکرد. جناب موضوع در دومی که باز کردم دیدم تو اتاق من بچه‌ام نشسته. پیش خودم گفتم آقا این بچه‌ها چقدر بی‌تربیت شدن، هیچ که به من سلام نمیگه. اینجوری نبود. همه میگفتن بابا سلام اومدی، خسته نباشی، بابا خسته فلان. حالا دیگه اینجا خانومم دورم میگشت. من یه بشقاب داشتم از سال 1364 توی همون غذا میخوردم. خواهر خانومم همه قاشق و چنگال منو میشناسن. اون مال 40 سال پیش. قاشق چنگال و بشقاب شما؟ با بشقاب من ویژه است؟ ویژه مخصوص خودم. رفتم تو اتاق، هیچ که به من سلام نکرد. گفتم بچه ها سلام خوبید فلان. نه تا اونجا نفهمیدم این من نیستم. اومدم داخل اتاقم، حالا بازم برام مشخص نیست اینا چرا سلام نکردن. فقط رو مبل نشستم، رو مبل خودم. اونا دارن نهار حاضر میکنن. این دو تا پسر دارم اینا همیشه روی نوشابه کرکری دارن. داشتن نوشابه گفت تو زیاد ریختی کم ریختی، زیاد ریختی، هی داشتن مسابقه کم و زیاد میدادن. دخترم هم طبق معمول اونجا نشسته بود. خانوم من بلند شد رفت اونجا طوری که بچه هم نفهمه. آرام من اینجا دارم این نگاه میکنم. الان من اینجا تو کمان رفتم تو اتاق من همین نور بود دیگه. اونجا تو تاریکی نیستم که من رفتم تو اتاقم، بچه ها رو دارم میبینم، همه رو دیدم. من سر ساعتم رفتم. مثلا اگه ظهر رفتم، شب رفتم. اونا نهار خوردم، من نگاه کردم. ولی خانمم دیدم رفت اون ظرف منو گرفت آورد با قاشق چنگال منو اینجوری پشت این دامنش قایم کرد آورد. حالا بچه ها رو نگاه کرده گذاشت اینجا. من از حرکتش خیلی خوشم اومد. فهمیدم هنوز به یاد من هست. گذاشت رو سفره؟ نه این بغل پشت. مثلا دخترم اینجا، دو تا پسرم اینجا دارن میخورن، اونا که در حال خوردن نوشابه و فلان و غذا و خانم رهون آورد قاشق چنگال منو تون، من دارم میبینم گذاشت این بغل پاش. اینا دور سفره بودن، ایشون دلش برای شما تنگ، قاشق چنگال شما گذاشت کنار خودش. من چندین بار سر این مسئله رفتم. یه بار دخترم حتی دید گفت مامان چرا مال بابا رو میاری آخه؟ به خانومم گفت چرا گفت یادم رفت ببخش من همینجوری گفت اونو میاری ما هم ناراحت میشه. ناراحت شده بود که تو غذا میاری مال بابا رو فلان. گفت بابا همیشه می آوردم، فکر کردم بازم باید بیارم، الان میبرم. اونم دیده بودن اینو. حالا من اونجا نشستم خندم گرفته. من آقای موضوع من
چند بار یعنی می اومدی؟ چند بار اینا رو تکرار کرد. من این موضوع رو همینجا اینجوری نگه دار تا من برم اونجا که برگردم. خب فقط میخوام بدونم که شما یک بار اومدید خونه اینو دیدی؟ نه چندین بار اومدم. بارها می اومدید منزل؟ بارها من اومدم منزل. اونجایی که مادر خانومم بود خیلی با من صحبت کرد. یکم از بچه‌هاش. من از مادر خانومم سوال کردم مامان، مادر جون، ما میگفت همه میگیم مادر جون، تمام باجناقا هم میگیم مادر جون. گفتم شما بفرما که اینایی که دارن میان کیا هستن؟ گفته اینا همه اونایی هستن که تو میشناسی و نمیشناسی. مثلا اومد یکی برام گفت این شناختی، گفتم آره فلانی. این که در میاد داشتم میرفتن. جناب موضوع این اینجوری که میره تو نور، این نور این سیاهی رو میشکافه، همینجوری یه خیابون باز میشه داره نور میره دیگه. من همیشه تو سیاهی ام. حالا که اینجا اینا دارن میرن، این سیاهی تبدیل میشه به نور، اونا تو نور دارن میرن. گفتم مثلا فلانی رو من نمیبینم. گفت صورتت برگردون سمت راست میبینی. نمیتونم اینو بگم. اینو دیگه من محظورم. چرا؟ سوال خوبی کردی. یه جایی اونجا بود گفتم تا من گفت برگرد، نگاه کردم دیدم یک سری دارن اونجا تنبیه میشن. کلمه تنبیه رو من از اونجا یاد گرفتم. گفتم اینا چی کاری کردن؟ گفت مثلا نام بود، گفت این تنبیهش به خاطر زن آزاریه، زن آزار داده، زن آزار داده، داره تنبیه میشه. حالا اونایی که تو اونجا هستن یه چیزی بود مثل مه گلالود. مه از جنس گل. مه از شکل گل. خب گل هم نبود ولی چرکین. مه رو دیدین عمق داره؟ بله. مه یه عمقی داره دیگه. بله. و شما ولی این عمق با فرقش با مه اینه که شما تا بی‌نهایتش رو میتونی ببینی. منتها مه رو شما همین فقط تا زاویه دیدی که مثلا دیگه براتون هست میتونی، دیگه بعدش رو نمیتونی ببینی. ولی ما بعد از اون رو هم میتونیم تا الی و بی‌نهایت ببینیم. تا بی‌نهایتش رو میبینیم. بله، تا بی‌نهایت شما میتونی ببینی. مولکول‌های هوا رو میدیدم تشکیل شده از قطرات خاک و خون. ذره خاک و ذره خون. خاک و خون. رنگی که نمیتونم بگم. رنگی که وقتی ترکیب بشه که نمیشه رنگش رو توصیف کرد. خیلی عجیب بود. تشکیل شده از خاک و خونه. میدونستم و میدیدم به چشم. قطرات خون، منتها نه یه قطره انقدری. مولکول خون بوده، مولکول خاک بوده که با هم ترکیب شدن و این هوا رو به وجود آوردن. هوای سنگین، هوای بد. این می گلالود اینجوری نبود که بیاد این روشنایی رو بگیره. انگار یه پرده اینجا هست اینو با اون جدا میکنه. با من تو تاریکی، مادر خانم و اینایی که دارن میان نام نمیتونم ببرم تو روشنایی، اونا هم که دارن تنبیه میشن. کلمه تنبیه اینجور نبود که اونی که یه خطای کوچیک کرده باشه جرمش با این مساوی باشه. نه، من حتی از مادر خانومم یا ایکس یا ایگرگ سوال میکردم که اون چرا داره تنبیه. چون اینم بگم صدای آزار دهنده اون به من نمیرسید. جیغ میکشید ولی جیغی بلند نمیشد. اینا چند گروه بودن، هر کسی یه جور داشتن تنبیه میکردن. گویا برای هر کاری، اینجوری من فکر میکنم، برای هر کاری یه تنبیه بود. چون برای من تنبیه خاصی قائل شده بودن. من مثلا سر یک مسئله با بابام حرف نمیزدم، با مامانم حرف غر کرده بودم. خدایی این بار اولی که اینا آمدن گفت تنبیه آقا چیه؟
اون سمت راستیه. گفت این دوتا دست از اینجا به پایین باید پوستش قلفتی کنده بشه. این یکی چپیه. آره اون شروع کرد، من هی جیغ میکشیدم. این دوتا دست من پوست کندن و اینم بگم زمانی که بهوشم اومدم بازم از این دوتا دست من سوزش داشتم. اولین چیزی که به فکرم رسید همین تنبیه بود که اینو رفتم با مامان اینا آشتی کردم. اینایی که بر دلیل آدم ما یه اختلاف کوچیک داشتیم همه رو برطرف کردم، آشتی کردم. کسایی اونجا افتاده بودن، این ردیف های جلو نگاه کن، یک اینا این موجه شما اینو یه خط رأس حساب کنید، 1 2 3 4 5 6 همینجوری تا اون آخر. مرحله داشت، مرحله به مرحله داشت. اونایی که خیلی تنبیهشون شدید بود این جلو بودن، اونایی که 1 درجه پایینتر بودن پشتشون، اونایی که 1 درجه پایین، اونایی که خیلی زودتر میخوان بیان تو روشنایی همیشه اونجا نمیمونن که. من از اونایی که تو روشن مثلا از همون سوال کردم اینا مادام العمر با اینجا باشن؟ گفت نه، تنبیه هاشون باید تمام بشه. تنبیه ها تمام شد از اون ته میان اینجا دیگه، اومدن تو نور دیگه. کسایی هم بودن که از قدیم اونجا بودن. قدیم اونا که داشتن تنبیه میشدن، یکی زن آزاری بود میگفت که اینو که دیگه تو میدونی که چه کار کرده. تنبیهش خیلی وحشتناک بود. اینو با نامحرم یه خلاف شرعی داشت. خیلی اینو تنبیه کردن و میکردن. گفت که خیلی تنبیه شدیده. بیرونی مال مردم خور بود، اون ردیف مال مردم خوره. اونوری مال یتیم خور بود. یه قسمت بود که پدر زدن. گفت اونا دیگه اصلا مثلا پدر خودش زده بود، من میدونم. گفت اون دیگه اصلا نمیتونه رضایت هم بگیره، باید همینجوری چوبشو بخوره. فعلا اینجا اونجا هست. از مادر خانومم شنیدم که اون چرا داد میکنه اون طرف. گفت به من بگو این برگشتیه که اونجا یه کاری بکنن که رفت اونجا یه کاری بکنن که اینجا مال من پاک بشه مشکل من. کی به کی گفت؟ اون به مادر، صدای اون به مادر خانومم ولی به من نمیرسید. اون که توی مه گلالوده هست به مادر خانم شما من فقط توی نوره میدیدم دهنش حرف میاد بیرون. من هیچی از اونا نمیشنیدم ولی مادر خانم میشنید. مادر خانم میشنید. من حتی یک صدای جیغ داد فریاد هیچی نه، ولی دیدم چه کسایی ردیف افتاده. مال هیچ کس هم سوا نبود. اونی که خطاکار مشکل کوچیک داشت این بعد یک خطایی کرده بود، یه جرمی براش میبریدن، یه تنبیه میشد. اینی که اونایی که خیلی سخت بود این بر بود، این جلو. من دیدم خیلی ها رو. یکی از اینها با مادر خانم گفتگو کرد. مادر خانم که به رحمت خدا رفته میشنید ولی شما نمیشنید. مادر خانم هم به من میگفت چی میگه؟ میگه که این برگشتیه، یعنی شما. آره گفت این برگشتیه. به این بگو که به بچه هم بگن اینجور برای من این کارا رو بکنن. من میترسم تو محل بگم. خب اگه الان بگید که اسمی که فردا که نیاوردیم، نه، ولی اگه بفرمایید که از بچه‌هاش چه خواسته ای داشت که اشکالی نداره، کسی متوجه نمیشه چه کسی هست. مثلا یکی به من میگفت که گران فروشی کردم، من حق مردم خوردم، من اینا رو دارم برای من دارم تنبیه اینجا در نظر من کلی دارم تنبیه میشم اینجا. حالا بچه‌هام چیکار کنن؟ بچه‌هام برن یک جوری از دل اونا در بیارن. گفتم آقا من اینو بگم آخه بچهای شما قبول میکنن؟ من الان برم به اونا تک تکشون بگم. جناب آقای دکتر، هر کس اونجا من میدید یه خواسته داشت. میگفت که نگاه کن این برگشتیه، این با برگرده. هر کس هر خواسته گفت مال من برو بگو.
اونایی که اونجا بودن از من خیلی خواسته داشتن. من فقط تا حالا یکی رو گفتم، نتیجه خیلی مثبت گرفتم. یه خانواده بعد از 15 سال آشتی کردن. الان داداشه میگه اگر خواهرمو نبینم اصلا من چجوری بگم، هر روز باید ببینم. اگه یه روز نبینم اصلا ناراحتم، نمیتونم شب بخوابم. اینجوری شد این خانواده. من اون جایی که رفتم یک غیر بومی ندیدم. هر کس بود زنده و مرده و روستای خودم، اهالی محل خودتون. اون یه چیزم بگم جناب آقای دکتر، من چیزی را اونجا دیدم خیلی جالبه. این دردناکتر از این برای من وجود نداره. من اونجا دیدم که 6 نفر مردن، در صورتی که من داشتم می اومدم تو بیمارستان تو کما. هر 6 نفر زنده بودن، تو محل بودن، زندگی میکردن. من رفتم سراغش. مادر خانومم به من گفت که بیا اینجا بشین. گفتم چی کار داری؟ گفت این دردناکترین صحنه زندگی منه. از بیان این واقعا ناراحت میشم، واقعا از ته دل ناراحت میشم. نمیدونم چجوری بگم، ولی میخوام بگم. بفرمایید. اولین کسی که گفت دارن میارن، فوت کرده دارن میارن، دیدم مادر خانم از شادی داره بالبال میزنه. پیش مادر خانم نشسته بودم همونجا زیر اون درخته. گفتم درخت زیبایی هست. مثلا اونجا درخت گیلاس دیدم، گیلاساش همه درشت. زیر درخت بودید ولی ایشون در نور، شما در تاریکی. اون در نور بود، من در تاریکی. و یه نفر آوردن. مادر خانم خیلی خوشحال بود. گفتم چرا اینقدر خوشحالی؟ گفت یه نفر دارن میارن. گفتم کیو دارن میارن؟ گفت دختر منو. گفتم چی؟ گفتم کدوم دختر؟ گفت دختر بزرگه من دارن که همسر منه. گفتم دارن میارن اینجا. گفتم آره. گفتم مگه دختر بزرگت مرده؟ گفت آره. با خوشحالی. با خوشحالی. گفتم چرا اینقدر خوشحال؟ گفت آخه داره میاد تو نور. گفتم به خاطر این خوشحال. گفتم چجوری فهمیدی؟ گفت من دارم از دور میبینم، تو نمیبینی، بذار جلوتر بیاد میبینی. گفتم چجوری میفهمی که این تو نور؟ گفت نگاه کن تابوتش عقب، خودش جلو تو نوره. هر کس جلو باشه، جلوتر از تابوتش باشه، تو نوره جلوتر از تابوت باشه، اون میاد این ور تو نور. هر کس عقبتر باشه، عقب تابوت باشه، اون یعنی نمیخواد بیاد اصلا، به زور دارن میارن، اون تو تاریکی میره. من تا حالا اینجور چیزا رو نشنیده بودم. همه برام گفتم ببینم این چیه، حقیقت داره یا نه. دیدم آره این تابوته داره میاد. خانوم من بدو داره میاد. من خانوم صدا کردم، گفتم خانوم کجا میری؟ گفت من تمام کردم، خدا رو شکر من تو نورم. خوب شد من عقب نموندم. گفتم بیا پیش من. گفت نمیتونم بیام، من بعداً میام، تا من دفن نکنن نمیتونم بیام پیشت. خانم من به من گفت. گفتم بابا بیام اینجا، مامانت اینجاست. گفت اجازه بده من برم، بعدم برمیگردم. من و مادر خانومم هم همراهی کردیم پشت سر این، یعنی تو نور، من تو تاریکی. داریم میریم، اینا هم تابوت دارن میارن. همجوری آوردن. اولین نفر خانوم من همینجوری آوردن. گفتم
اون تابوتی کیه؟ گفت من تو اون خوابیدم، تو اون تابوت منم. جناب آقای دکتر، خانم من تو تابوت بود. من خانم خیلی دوست داشتم. ما از کلاس سوم ابتدایی با هم دوست بودیم. من حتی یه دست بهش نزدم، گفتم حرومه. با هم در سن 24 سالی که از سربازی اومدم بلافاصله ازدواج کردیم. 3 تا بچه از اینا دارم. یه تو به هم نگفتیم. خیلی به من احترام میکرد. سر نماز میگفت خدایا 2 تا خواسته دارم، هر کاری بگی میکنم. همیشه میگفت. تمام دوستاش که تو زیبا کنارن میدونن این که 2 تا خواستش چی بوده. یکی پیشمرگ من بشه. زنه بدی بود. یکی پیشمرگ من بشم، یعنی اون جلوتر از من بره. دوم اینکه یک باری بره، دردی نکشه، یک موقعی مثلا خونه نشین نشه. سربار بچه ها نباشه. این صحنه من که اونجا دیدم، خانومم رفت جلوتر از تابوت رفت. خانوم منو یه دونه تابوت آوردن، مردم محل همه رو میشناختم. دیدم بچه هم جلوی تابوت دارم، شیون کردم، گفتم بچه ها منم باباتون. وایسید. خانوم منو صدا کردم، بچه ها منو صدا کردم. هیچ که منو محل نذاشت، گویا هیچ کس منو نمیدید. من تو تاریکی، اونا تو همجوری تو روشنایی دارن میرن. خانوم باید ببرن دفنش کنن. خانوم بردن دفنش کردن. خانومم برگشت اومد پیش من و مادر خانومم. مادر خانومم اینو بغل کرد، گفت خدا را شکر به خواستم رسیدم و فلان. گفتم من به مادر خانومم همیشه، چون بچه‌های من میگفتن مادر جون، منم میگفتم مادر جون. گفتم مادر جون تو کاری کردی که، گفت نه نگاه کن جاش خیلی خوبه پیش منه، تو دیگه چرا ناراحت نباش فلان. ای به من دلداری داد. من تو این زمان 5 نفر دیگر دیدم که جمعاً شد 6 نفر. جناب آقای دکتر، 6 تا تشییع جنازه رو من اونجا دیدم. 2 تا اینا پشت تابوتشون بودن. واقعا معذورم بگم اسماشونو. جناب آقای دکتر، 4 تا جلوی تابوتشون بودن. خداییش یکی خانومم. به خانومم گفتم خانوم، یکی از دوستای، گفت دیگه کی میمیره؟ گفتم یکی از بهترین دوستای تو میمیره، یکی بهترین دوست من میمیره که تو انتظارش نداری. گفت خب بهترین دوست من خانم رضاعلی محمدی دیگه، که با هم خیلی رفت آمد در اون نهار. اینجا بعضی دارم میاد، من میرم پیشش، میشینیم صحبت میکنیم. خب رفیقتون هم آقای هدایتیه که اصلا ایشون میدونن هیچ مشکلی نداشت. ورزش میکرد هر روز، خیلی خوب، خیلی قشنگ. میخواستم علت مرگشو بدونم. من اونجا دیدم، اونم تو نور داشت میدوید پیشا پیشی جنازه. بهش گفتم که آقا تو چجوری مردی؟ گفت من سکته مغزی. من هر روز باش در تماس بودم. زمانی که از کرونا بیرون اومدم، تنها کسی که هر روز میومد به من سر میزد این آقا بود. آیدایتی چطوری فلانی دیگه درد نداری؟ نه فلان خوب شدم فلان. آقا از این حرفان. من حالا بهش میخوام نزدیک بشم، بهش بگم مواظب خودت باش دیگه، ورزش سر خیابون نرو. میترسیدم که سکته مغزی کنه، سکته قلبی کنه. هر روز زنگ میزدم بهش، تا اون روز بهش زنگ زدم، دیدم گوشیش دامادش گرفت. گفتم آقا گوشی رو بده به بابا. گفت عمو
شمایید؟ اما مسعود گفتم آره. گفت بیا به داد بابا برس. گفتم کجایی؟ گفت بیمارستان اون شبانه روزی کیشر، دارن دکترها روش کار میکنم. من سری ماشین گاز دادم، اولین نفری که بالای سرش رفت من بودم از این روستا. میخواستم ببینم چجوری داره میمیره، چون اون پازلی که من چیدم و من نچیدم، اونا چیدن، من میخواستم ببینم یکی داره درست در میاد. دیدم آره سکته مغزی که خودش گفته بود. نفر سوم که رفیق خانومم بود، گفته بودم من اونم دیدم. ازش سوال کردم تو چرا مردی؟ گفت سرطان. اینجا به خاطر سرطان از دنیا رفت. الان 3 نفر دیگه باقیه.